سلام سلام دوستای گل دیگه میتر نوربن جهزیا بلده داماد و عروس گرفته بلده خانوادیش دیگه اگو دوستا اگر گفته بیتن چیز گرفته له کم داواز بلند روی دروی کمرا نهید چیز گرفته دله یارا فریج گرفته، ترماس، ماشین کالاشویی، ماشین جاروی برقیه، دیگه استریه، ماشین سلاییه، موتر قدزو جوسره، دیگ بخاره، دودن کمبله، دیگه یک جورا کالایه، نمی چیزایی. تشکر. روز اکثر تبدیل شده وجه زویه که گذشته 20 سال را که ما تیر کردیم ساید افکت از امروز بله معاشره از ما ده ساید افکت از که لایف استایل بسیار گران شده ساید افکت از که بیروزگاری بسیار زیاد شده ساید افکت از که ما طرف هنر رهی هستیم و ساید افکت از است که ما یعنی معاشره زیاد طرف زود و مختصر راهای درآمد رفته رہی ہے و یک بلک مسائل از خاطر بیروزگاری د وجود میں دیگه ما یک بار دیگه گزارش منه که مخیر حضرات که همیشه کل اداره تعاون کردن اونا را پروردگار عالم ده توفیقات چی مزید اضافه کنه لیکن یک خاص ریکویست ہے که سید شهدا الفیر سایتی از گذشته 2.5 یا 3 سال میشه یک پروژیکت در نام سید شهدا روزگار اسکیم داره که مورد شکل قرض الحسنه می چلانی داره الحمدلله در امروز را 130 تا 140 خانواده را مو سهولت دادیم تا که اونا خودکفیل شدن امزو خاطر یک بلوک جایا مو شاید بلدی راشن اگو کس را درخواست ندادیم لیکن مو ازی بعدم کوشش منیم که زیاد طرف هنر و روزگار بوریم لہذا مو گزارش منی که بله سید شهدا روزگار اسکیم که اگه بهترین پروژکت های سید شهدا است دوستا و مخیرین و بالخصوص دوستایی که صاحب استطاعت است بله زی توجه بدیم عالما امروزنا مقرر خورا میخوایم بله استیج دعوت بدیم امام جمعه کوئٹه علامه علی حسنین حسینی صاحب را که بله استیج باین و که دوستا مخاطب شنن تام دونزنا و برای سلامتی زنا بر محمد و اهل بیت محمد صلوات بسیار معذرت میخوایم یک اعلان دیگه هم میخوایم کنم چون که اسپیکر در من حالی خواهرام کنکتید است دیگه شما گزارش منه که کد لیڈیز والنٹیر از مو تعاون کنین و استعمال موبایل پابندی است مورا کدی اسکاؤٹس لیڈیز از اسکاؤٹس از مو تعاون کنین یک جهان تشکر بار دیگر با آواز بلند صلوات ماشاءاللہ بسم الله الرحمن الرحيم والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة
إماما بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم. بچه مست چهار دانه چی چهار دانه نه بس نمیشه Hacı